بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 694 که عبارت از تداوی اکیوت کولیسیستایتس می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم می نمایم. امیدوار هستم که مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. سبب مراجعه و تاریخچه مریض برای ما حکایت میکنه که یک مریض مسن 79 ساله می باشه نزد شما به امرجنسی رو مراجعه میکنه همراه با دردهای بطنی از 5 روز به این طرف. موقعیت درد در رایت اپر کوادرانت می باشه، درد به صورت انترمیتنت بوده و وصف کولیکی می داشته باشه. انتشار درد به طرف خلف می باشه. درد همراه با حرکات و غذا ارتباط نداره. همچنان مریض از تب، دلبدی، قیاد و بی‌اشتهایی هم حکایت میکنه. از نقطه نظر پست مدیکال هیستوری مریض سابقه هایپرتنشن، هایپرلیپیدیمیا از چندین سال به این طرف می داشته باشه. سابقه کرونری ارتری دیزیز داشته، در جون 2011 نزد مریض استنت گذاشته شده می باشه. از نقطه نظر سوشیال هیستوری مریض در سوابق خود تودی پک ایر سیگرت کش بوده، اما 40 سال قبل است که سیگرت کشیدن توقف داده می باشه. از مشروبات الکلی و دراگ استفاده نمی کنه. از نقطه نظر ادویه‌ای که مریض در خانه از او استفاده میکنه شامل اتنولول 50 میلی گرم روزانه، سمواستاتین، پرسوگریل که عبارت از آنتی پلیتلیت می باشه، اسپرین 81 میلی گرم روزانه، الرژی نداره. از نقطه نظر فامیلی هیستوری دختر مریض گالستون و هایپرتنشن می داشته باشه. از نقطه نظر ریویو آف سیستم به استثنای نقاطی که قبلا خدمت شما عرض کردم کدام نقطه مثبت دیگر نزد مریض دیده نمیشه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن یک مریض مسن می باشه در کدام حالت دسترس قرار نداره. وایتال ساین فشار خون مریض 90/58 پایین می باشه. در غیر از او وایتال ساین مریض انریمارکبل می باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن در معاینات بطنی رایت اپر کوادرانت تندرنس می داشته باشه. مورفی ساین نزد مریض نگاتیو، نو ریباوند ساین، آوازهای معایی در حالت نرمال می باشه. بقیه معاینات فیزیکی در نزد مریض انریمارکبل می باشه. از نقطه نظر معاینات لابراتواری در سی بی سی مریض یک گلوکوسیتوز 13.2000، انیمیا هموگلوبین مریض 9.3 و هماتوکریت مریض 28.1 می باشه. در معاینات بی ام پی مریض سودیم مریض 125 پایین، بی یو ان و کرتین مریض بلند می باشه. همچنان در سی ام پی مریض البومین مریض 2.7 پایین می باشه. چست اکسری مریض یک مایل کاردیومگالی در غیر از او کدام نقطه مثبت و در تشخیص شما کمک نمی کنه. اسسمنت و پلن دکتر جوان ما در امرجنسی روم یک مریض مسن 79 ساله نزد شما به امرجنسی روم مراجعه میکنه همراه با دلبدی، قیاد و همچنان دردهای رایت اپر کوادرانت که به طرف خلف مریض انتشار میکنه. همچنان مریض لرزه هم می داشته باشه. از نقطه نظر معاینات فیزیکی مریض رایت اپر کوادرانت تندرنس و در معاینات لابراتوری یک گلوکوسیتوز 13000 نزد مریض دیده میشه. البته تشخیص دکتر جوان ما در امرجنسی روم اکیوت کولسیستایتس بوده نزد مریض کلچر یعنی کلچر خون و ادرار فرستاده میشه. مریض NPO قرار میتن، لکت مریض فرستاده میشه. مریض همراه با IV فلوید نوموسلین 100 ml در یک ساعت و همچنان انتیبیوتیک یونسین 1.5 گرم IV پیگی با Q 6 اور تداوی میکنن. همچنان نزد مریض کتسکن ابدومن هم توصیه میگرده. انجه کتسکن ابدومن مریض کرونال ویو رو برای شما نشان میده. در قسمت بالا
جگر نشان میده در قسمت پایانی جگر dilated gallbladder به بسیار وضاحت دیده میتونین. البته در اینجا در اکسیال ویندو کتسکن ابدومن اگر شما توجه کنین گل بلیدر فوق العاده جدار زخیم و دایلیشن و از مایع مملو می باشه که البته این نقاط خودش به تنهایی دلالت به اکیوت کولسیستایتس می کنه. البته در اینجا جگر، گرده طرف راست، گرده طرف چپ و در اینجا پنکراس به وضاحت دیده میتونین. همچنان نزد مریض ابدومینال اولتراساوند صورت میگیره اگر شما توجه کنین یک تعداد زیاد سنگ ها را در اوایسل صفرا دیده میتونین. البته بعدها انتیبیوتیک مریض به ارتاپنم 500 میلی گرم آی وی پی بک دیلی تبدیل میگرده. بقیه ادویه مریض کانتینیو میشه. جی آی ایوالویشن در نزد مریض گرفته میشه. جی آی ایوالویشن در نزد مریض گرفته میشه. تشخیص از اونها هم acute cholecystitis و distended gallbladder و persistent abdominal pain با وجود medical treatment، یعنی امرا با IV hydration، انتیبیوتیک، هنوز هم مریض persistent abdominal pain می داشته باشه. بناهن surgical evaluation توصیه می گرده. اگر مریض آماده سرجری نمی باشه باید پرکوتانوس کولسیستاستومی با انترونشن رادیولوژیست باید صورت بگیره. انتیبیوتیک باید در نزد مریض ادامه پیدا کنه. بعدها سرجیکل تیم مریض معاینه میکنن و اونا چون مریض های ریسک برای سرجیکل انترونشن می باشن توصیه مدیکال تریتمنت و انترونشن رادیولوژیست بر پرکوتانوس کولسیستاستومی تیوب توصیه میکنه و عمل جراحی را 4 تا 6 هفته بعد در نزد مریض توصیه میکنن. بعدها به روز هفتم نزد مریض توسط انترونشن رادیولوژیست پرکوتانوس کولسیستاستومی صورت میگیره و در این موقع در حدود 90 سی سی پرولاند فلوید از گال بلیدر درینیج میگرده. به کلچر فرستاده میشه. بعدها کلچر مایع اوایسل صفرا کلپسیلا نمونیا نشان میده که مقابل ارتاپنم سنسیتیو می باشه. بناهن انتیبیوتیک برای 2 هفته نزد مریض ادامه پیدا کرده. مریض عملیاتش 4 تا 6 هفته به تعویق می اندازن. مروارید هایی را که دکتر جوان ما درباره از این کیس دلچسب برای ما جمع کرده قرار آتی می باشه. Acute cholecystitis معمولاً امرا با سنگ‌های صفراوی امرا می باشه. سنگ‌های صفراوی و یا کولیدوکولیتیاسیس به 2 کلاس عمده که یکی عبارت از کولسترول استون و دیگه عبارت از پیگمنتد استون می باشه تقسیم می گرده. کولسترول استون بیشتر در جوامع غربی اشخاص مسن، خانم‌ها مخصوصاً خانم‌های حامله، چاق و اشخاصی که گال بلیدر استاسیس می داشته باشند و اشخاصی که هایپرلیپیدیمیا می داشته باشند بیشتر دیده میشه. برخلاف پیگمنتد استون بیشتر در جوامع شرقی اشخاصی که کرونیک همولیتیک انیمیا می داشته باشند، بیلیری انفکشن، جی آی دیزاردر، مخصوصا اشخاصی که الیال دیزیز یعنی اشخاصی که کرون دیزیز می داشته باشند، الیال ریزکشن و همچنان سیستیک فایبروسیس آف پانکراس بیشتر دیده شده میتونه. از نقطه نظر کلینیک و سریریات در حدود 70 تا 80% از این مریضان معمولاً اسیمپتوماتیک می باشند. بعضاً میتونه این مریضا امرا با دردهای دوامدار و کولیکی نزد شما مراجعه کنه که معمولاً در رایت اپل کوادران بوده و به طرف شانه راست مریضا و به طرف خلف مریضا انتشار میکنه. اختلاطات اکیوت کولسیستایتس شامل پرفوریشن، امپیما، فیشتولا، کولانجایتس، پانکراتایتس، گالستون ایلیوس و همچنان ریسک کارسینما در نزد مریضا دیده شده میتونه.
در قسمت پاتوژنسیس اکیوت کولسیستایتس باید به خاطر داشته باشین که متعاقب کمیکال اریتیشن و یا ستون اریتیشن، التهابات و همچنان انفلمیشن طرق صفراوی و در نتیجه باعث رکودت جریان صفراوی می گرده که البته ای خود باعث اکتیویشن فاسفولیپیس مخاط طرق صفراوی و در نتیجه باعث کانورژن لیستین به لایزولیستین می گرده که البته لایزولیستین باعث تخریبات گلایکوپروتین مخاط طرق صفراوی گردیده و یک مقدار زیاد پروستاگلاندین آزاد می گرده که البته ای خود حادثات التهابی را شدت می بخشه و همچنان باعث دسموتیلیتی و انکریس انترا لومینال پریشن در طرق صفراوی گردیده و در نتیجه باعث بکتریال کانتامینیشن طرق صفراوی میشه که در نتیجه باعث اکیوت کولسیستایتس میگرده. البته در قسمت تداوی اکیوت کولسیستایتس باید به خاطر داشته باشین با مجرد تشخیص کردن اکیوت کولسیستایت این مریضا ایجاب هاسپیتالایزیشن و یا بستر شدن در داخل شفاخانه میکنه. البته مریضا NPO و یا نتینگ پر اورال قرار داده شده یک مقدار زیاد مایات، ریپلیسمنت الکترولایت و انتیبیوتیک و همچنان پین منیجمنت در نزد مریضا صورت میگیره. مریضایی که به صورت تصادفی نزدشان تشخیص سنگ صفراوی و یا گلستون میگرده معمولا ایجاب تداوی نمی کنن، یعنی مریضایی که اسیمپتوماتیک می باشن. اما مریضایی که همراه با اکیوت کولسیستایتس یعنی دردهای بطنی، دلبدی، قیاد، تاو، رایت اپر کوادران تندرنس و لوکوسیتوسس می داشته باشند، معمولا تداوی اصلی از این مریضا را سرجیکل انترونشن و یا کولسیستکتومی تشکیل میده. عمل جراحی در نزد مریضای اکیوت کولسیستایتس مخصوصا مریضایی که های ریسک می باشند مورتالتی و یا وفیات فوق العاده بلند می داشته باشند. بناهن در نزد مریضا ریسک اسسمنت قبل از تداوی جراحی باید صورت بگیره. American Society of Anesthesiology و یا ASA به 5 کلاس از نقطه نظر ریسک این مریضا را تقسیم میکنه. کلاس 1 و کلاس 2 معمولا اشخاص می باشند که mild systemic disease می داشته باشند. کلاس 3 severe systemic disease می داشته باشند که البته این مریضا functional limitation هم می داشته باشند. کلاس 4 severe systemic disease که life threatening disease می داشته باشند. کلاس 5 مریضایی که فوق العاده وضع عمومیشان خراب می باشه و سروایول از این مریضا معمولا کمتر از 24 ساعت می باشه. بناهن در نزد مریضای های ریسک یعنی ASA کلاس 3، 4 و 5 یعنی مریضایی که لایف تریتنینگ کاندیشن می داشته باشند، مورتالتی سرجیکل انترونشن در نزد از این مریضا در حدود 5 تا 27% فوق العاده بلند می باشه. همچنان کرونیک ایلنس مثل کاردیوواسکولار و کرونیک پولمونری دیزیز ادوانس مالیگننسی هم در این جمله شامل می گرده. بناهن در نزد از این مریضا معمولا در مراحل ابتدایی کانسرواتیو منیجمنت توصیه می گرده. اگر مریضا وضعشان بهبود حاصل کنه، شما میتونین عمل جراحی را 4 تا 6 هفته به تعویق بیندازین. البته مریضایی که همراه با perforated gallbladder، gangrene gallbladder، severe sepsis syndrome و septic shock نزد شما مراجعه میکنه و مورد عمل جراحی قرار گرفته نمیتونه، این مریضا را میتونین توسط intervention radiologist پرکوتانوس کولسیستاستومی نزدش انجام بدین.
البته کانسرواتیو منیجمنت در نزد مریضا ادامه پیدا کرده و در مرحله بعدی یعنی 4 تا 6 هفته بعد نزد مریضا به صورت الکتیو کولیسیستکتومی انجام شده میتونه. به صورت خلاصه مریضای اکیوت کولیسیستایتس همراه با دردهای رایت اپر کوادران، تپ، لوکوسیتوسیس، جی آی سیمتوم، رایت اپر کوادران تندرنس نزد شما مراجعه کرده که میتونه باعث اختلاطات مدهش گرده. از نقطه نظر اسباب اکثرا متعاقب سنگهای صفراوی پیدا میگرده. با مجرد تشخیص مریضای اکیوت کولیسیستایتس این مریضا ایجاب هاسپیتالایزیشن میکنه. در شفاخانه مریضا را NPO و یا نتینگ پر اورال قرار داده هایدریشن، انالژیزیک و انتیبیوتیک توصیه میگرده. پیش از تداوی اساسی این مریضا که عمل جراحی می باشه باید در نزد مریضا ریسک اسسمنت به اساس کلاسیفیکیشن ASA و یا American Society of Anesthesiologists باید صورت بگیره. مریضایی که کلاس 1 و کلاس 2 و یا مایل دیزیز می داشته باشند میتونن در حین ادمیشن مورد عمل جراحی کولیسیستکتومی قرار بگیرن. مریضایی که به کلاس 3، 4، 5 و یا های ریسک می باشند و همراه با پرفوریتد گالبلیدر و یا گانگرینوس گالبلیدر نزد شما مراجعه میکنن، شما میتونین که توسط کانسرواتیو منیجمنت این مریضا را تداوی کنین و در عین حال درینیج اویسل صفرا را توسط انترونشن رادیولوژیست و یا پرکوتانوس کولیسیستاستومی در نزد مریض انجام گرده. البته عمل جراحی را میتونین که به تعویق بیاندازین، یعنی بعد از 4 تا 6 هفته در نزد مریضا عمل جراحی صورت گرفته میتونه. البته در ختم از این کیس کوتاه و دلچسب از تمام مسلکان در داخل افغانستان که این کیس ها را امرای ما تعقیب میکنن اظهار امتنان و تشکر میکنیم. باید خاطر نشان کنیم که در این کیس ها یک تعداد زیاد نقاط تدریسی و مرواریدهای در قسمت هیستری فیزیکال اگزامینیشن، معاینات لابراتواری، اکسری و تشخیص تفریقی و تداوی مریضا وجود داره که البته با استفاده از این نقاط شما میتونین حیات یک تعداد زیاد مریضای مردم شریف افغانستان نجات بدین. بناهن شریک ساختن این کیس ها بین تمام پروفشنال طبی اجر عظیم داشته و جیبه هر افغان شریف می باشه. البته یک نکته دیگر هم خدمت شما عرض می کنم که ما این کیس ها را در یک مدت بسیار کم به سرعت زیاد می خواهیم ثبت کنیم و همچنان داخل اینترنت بسازیم. بناهن یک سلسله اشتباهات تکنیکی، ترجموی، افادوی و اسپیلینگ در اینجا وجود داره. ما یقینی کامل داریم با بزرگواری که دارین این اشتباهات ما را عفو میکنه. همچنان باید خدمت شما عرض کنم برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، همکاری، پیشنهادات شما ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت و فیسبوک دکترز فار افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان naseroria@yahoo.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.